اینجا لندن است، رادیوی بی بی سی. آن 8 در کابل و 8:30 در دوشنبه به یکایک که شما درود میفرستم از چشمانداز بامدادی از لندن. داریوش رجبیان هم در بامداد دوشنبه 28 بهمن 17 فوریه. سرنگونی هواپیمای اوکراینی یک اشتباه موردی بوده. رئیس جمهور ایران چنین میگوید در نشست خبری دیروز حسن روحانی از او درباره شمار قربانیان اعتراضات آبان ماه هم سوال شد. ایده از اینایی که کشته شدن از نیروهای خودی هستن، از نیروهای بسیجن، از نیروهای انتظامی ما هستن، مردم عادی هستن، مردم عابری هست که داشته عبور میکرده. درباره موضوعهای مختلف طرح شده در این نشست تا دقایقی دیگر گفتگو خواهیم داشت. همزمان با انتخابات مجلس شورای اسلامی ایران، انتخابات میان دوره‌ای مجلس خبرگان هم در راه است. به مناسبت مطلبی داریم از واپسین روز همایش بین‌المللی امنیتی مونیخ هم خواهیم گفت. از افغانستان هم مطلبی داریم، افزون بر مطالب دیگر. پیش از همه خبرهای جهان از فرج بالافکن تهیه کننده برنامه. سلام و صبح بخیر. حسن روحانی رئیس جمهوری ایران از سپاه پاسداران ستایش کرده، چرا که به گفته او در اولین فرصت از بابت سرنگونی هواپیمای مسافربری اوکراینی از مردم عذرخواهی کرده بود. اظهارات آقای روحانی در 40مین روز این واقعه مطرح شده که بر اثر آن تمامی 176 سرنشین آن کشته شدند. رئیس جمهوری ایران همچنین بیان که به شمار کشته شدگان اعتراضهای آبان ماه اشاره کند، گزارش رسانه‌های خارجی را نادرست خواند. در این حال به گفته او آمار کشته شدگان نیروهای خودی، یعنی بسیج و نیروی انتظامی و مردم عادی و آنها که جزء معترضین بودند، باید تفکیک شود. دولت چین در ادامه اقداماتش برای مقابله با شیوع ویروس کرونا مقررات سختگیرانه تری را برای تردد در سراسر آن کشور به اجرا گذاشته. به حدود 60 میلیون نفر از ساکنان استان هوبی گفته شده که بجز موارد ضروری از خانه خارج نشوند. ویروس کرونا تاکنون در چین موجب مرگ و میر 1665 نفر شده. پاول موزر خبرنگار نیویورک تایمز از مشاهدهش در چین به بی بی سی چنین گفت. Across the country, there's a bunch of different types of blocks we've seen. در سراسر چین نقاط بازرسی و انواع مختلفی از موانع ایجاد شده که زندگی بیش از 700 میلیون نفر را تحت تاثیر قرار داده است. زندگی روزمره در برخی از شهرها کاملا مختل شده و شاید بیش از 100 میلیون نفر حالا در چند روز فقط یک بار می توانند از خانه های خود خارج شوند. از طرف دیگر اعمال کنترل اجتماعی در چین نیز سوالات بسیاری را شاورده است. ارتش سوریه از پیشروی قابل توجه در مناطق تحت کنترل شبه نظامیان مخالف در اطراف شهر حلب خبر داده. این عملیات از 2 ماه پیش با پشتیبانی نیروهای هوایی روسیه در مناطق اطراف ادلب، حلب و لازقیه آغاز شده. به گزارش سازمان ملل متحد طی این مدت بیش از 800 هزار نفر در این مناطق آواره شدند. خشایار جنیدی گزارش می‌دهد. به گزارش رسانه‌های دولتی در سوریه، ارتش این کشور توانسته بر بیشتر از 30 روستا و شهرک در اطراف حلب به طور کامل تسلط پیدا کند. به گزارش دیدبان حقوق بشر سوریه که یک سازمان غیر دولتی مستقر در لندن است، این نخستین بار در 8 سال گذشته است که ارتش سوریه توانسته این مناطق را در اختیار بگیرد. و در 40مین سال حضور مهاجران افغان در پاکستان، امروز در اسلام آباد پایتخت کنفرانس بین‌المللی برگزار می‌شود. قرار است در این نشست 2 روزه درباره بازگشت مهاجران افغان به کشورشان و وضعیت زندگی آنها بحث و گفتگو شود. در همین حال رئیس کمیسریای عالی پناهندگان سازمان ملل گفته که بازگشت یکباره مهاجران افغان در شرایط کنونی باعث بی‌ثباتی بیشتر در افغانستان و منطقه خواهد شد. صبح و روز و شب شما بخیر. هر جای دنیا که هستید، داریوش رجبیان با چشم‌انداز بامدادی بی بی سی در روز دوشنبه 28 بهمن 17 فوریه و با آرزوی روزگار خوش به تک تک شما که به ما پیوسته اید. برنامه را از نشست خبری دیروز حسن روحانی رئیس جمهور ایران آغاز کنیم که موضوعات بسیاری را مطرح کرد، از شلیک پدافند سپاه پاسداران به هواپیمای مسافربری اوکراین گرفته تا اعتراضات آبان ماه و انتخابات پیش روی مجلس. درباره سرنگونی هواپیمای اوکراینی آقای روحانی از سپاه پاسداران ستایش کرد که در نخستین فرصت بابت خطای خود از مردم پوزش خواسته و گفت این یک اشتباه موردی بوده. و همچنین درباره چرایی نبستن آسمان بر پروازهای تجاری در روز حمله به پایگاه‌های نظامی آمریکا در عراق هم گفت که
دولت در این مورد مسئولیتی ندارد و این امر به عهده دو نهاد هواشناسی کشور و ستاد کل نیروهای مسلح بوده. از قربانیان اعتراضات آبان ماه هم صحبت شد. آقای روحانی در پاسخ به پرسش خبرنگار نیویورکر در این باره انگشت اتهام را به سوی رسانه‌های خارجی نشانه گرفت و ارقام گزارش شده را نادرست نامید. حسن روحانی از پاسخ به این پرسش که در اعتراض‌های خونین 3 ماه پیش در ایران چند نفر کشته شدند شانه خالی کرد و گفت که آمار کشته شدگان در اختیار پزشکی قانونی است. در این حادثه البته رسانه‌های خارجی اغراق و مبالغه عجیب غریبی کردند، حالا نمیدونم عددهای عجیب غریبی رو اعلام کردن. البته یه عددی رو اول اعلام کردن، بعد بهشون چیزی گفته نشد، همینجوری یه بردن بالا. هر روزانه هی 100 نفر بردن بالا تا از 1000 هم به هر حال عبور کردن. اینا که کاملا نادرسته و ناصحیحه. این ارقام از ابتدا هم من گفته بودم در این زمینه مشخص بشه اونهایی که از نیروهای خودی، چون یه عده‌ای از اینایی که کشته شدن از نیروهای خودی هستن، از نیروهای بسیجن، از نیروهای انتظامی ما هستند، مردم عادی هستند، مردم عابری هست که داشته عبور میکرده مورد هدف قرار گرفته، اینا کاملا مشخص بشه و اونهایی که به هر حال جزو معترضین بودن و تخلف کردن، یعنی تهاجم کردن به یک مرکز نظامی و مرکز نظامی از خود اتفاق، اینا تفکیک بشه و به مردم اعلام بشه. حسن روحانی بود، رئیس جمهور ایران. چند روز مانده به برگزاری انتخابات مجلس شورای اسلامی، آقای روحانی در این باره هم صحبت‌های کرد. دیروز از جمله از نگرانی‌های پیشینش در مورد نبود رقابت در انتخابات گفت. انتخابات پرشور و حداکثری به نفع همه ماست. حتما آمریکایی‌ها از حضور حداکثر مردم خوشحال نمی‌شن. حتما از حضور و از انتخاباتی که با حضور حداقلی باشه اونها خوشحال میشن. به نفع کشور ما هم نخواهد. من خب از ابتدا نگران بودم که نکنه شرایط به گونه‌ای باشه که یک رقابت خوبی صورت نگیره، و وقتی رقابت نیست انتخابات ممکنه سالم باشه و درست باشه، منتها حضور کم میشه. در رقابت وقتی هست حضور مردم بیشتر میشه. در نشست خبری دیروز رئیس جمهور ایران همچنین درباره موضوع استعفای آقای روحانی صحبت‌هایی شد. گفت که دست کم دو بار از جمله پارسال با آیت الله خامنه ای رهبر ایران بر سر استعفای خود سخن گفته، هر دو بار هم آقای خامنه ای این موضوع رو مردود دانسته. به گفته آقای روحانی، برای بررسی صحبت‌های حسن روحانی مهدی عربشاهی رو در ارتباط زنده داریم، تحلیلگر مسائل سیاسی ایران از واشنگتن. شب شما در آمریکا بخیر آقای عربشاهی. شماری از روزنامه‌های تهران از حسن روحانی بابت این صحبت‌هاش ایراد گرفتن و پرسیدن که چرا افکار عمومی برای او مهم نیست. بعداً البته سراغ روزنامه‌های تهران رو خواهیم گرفت، ولی برداشت شما از پاسخ‌های رئیس جمهور ایران در این نشست خبری چیه؟ تا کجا به نظر شما صادقانه صحبت می‌کرد؟ بله، ببینید، روندی رو که ما در طول این 6 سال گذشته در مصاحبه ها، سخنرانی ها و کلا صحبت های آقای روحانی میدیدیم، من میتونم یک حرکت زیگزاگی رو در واقع در نوع مواجهه ایشون با مسائل رو به طور مشخص ببینم. یعنی گاهی اوقات ایشون اومدن خیلی صحبت های تندی کردن که حتی بعضی ها در واقع اون رو گفتار درمانی نامیدن، سعی کردن از زبان یک کسی که انگار واقعا وایساده سمت مردم و داره از مطالبات مردم حرف میزنه و با ضمایر در واقع مجهول از کسانی صحبت میکنه که اونها در واقع نمیذارن، اونها کسانی هستن که انگار نمیخوان حقوق ملت اعاده بشه. حالا معمولا هم اشاراتی در لفافه شاید به صحبت‌های شخص آقای خامنه‌ای بوده اونها، اما بلافاصله در ظرف 2-3 هفته بعد از یک صحبت اینطوری، ما همیشه به پشت اون در واقع یک صحبت متفاوت رو از آقای روحانی داشتیم که این بار اومده و کاملا در قطبی ایستاده که نزدیک است به اون هسته سخت حاکمیت، نزدیک است به شخص ولی فقیه و آیت الله خامنه ای، و این رفت و برگشت ها میشه گفت که به طور کلی هر دو طرف رو کاملا بی‌اعتماد کرده به آقای روحانی. شاید در یک زمان کوتاهی در واقع اینها باعث میشد هیجانی در جامعه ایجاد شه یا در واقع اعتمادی رو در هسته سخت حاکمیت ایجاد بکنه، ولی الان که یه مقدار زمان گذشته میشه گفت که هر دو طرف کاملا بی‌اعتماد هستن. به ویژه مردم صحبت‌های ایشون رو حتی اگر اونجاهایی که بیان و سعی کنن از حقوق مردم بگن رو در واقع جدی نمیگیرن.
خب حالا آقای عربشا اگه اجازه بدین مشخصا انگشت بذاریم روی موارد مشخص و دقیقی در صحبت‌های آقای روحانی در مورد کشته شدگان اعتراض‌های آبان ماه ایشون صحبت کرد و گفت که شماری از اونها از نیروهای خودی هستند، گویا اینکه صحبت از جنگ میان خودی و بیگانه است، در حالی که معترضان میدونن که مردم ایران بودند. این تقسیم و مرزبندی میان مردم ایران به خودی و بیگانه یا ناخودی به چه معنی است به نظر شما؟ بله، ببینید یکی از نکات واقعا شگفتی آفرین صحبت‌های امروز ایشون همین بحث بود، اینکه رئیس جمهور مملکت که به هر حال در انتخابات از همین مردم رأی گرفته، کسی که در واقع طبق قانون اساسی جمهوری اسلامی اومده سوگند خورده حامی حقوق مثلا شهروندان باشه، خیلی راحت میاد شهروندان کشور رو بنابر سیاستی که در تمام این سالها هم البته بوده این شهروندان رو خودی و غیر خودی میکنه، در واقع طوری صحبت میکنه که این کسانی که جان باختن در آبان ماه، اون کسانی که حالا از بسیجی‌ها هستن، از نیروی انتظامی هستن، اینا خودی هایی هستن که گویی آقای رئیس جمهور برای خودش یک نوع وظیفه میبینه که حقوق اونها رو پیگیری بکنه. اما اون افرادی که معترض بودن، اون کسانی که در واقع صدای اعتراضیشون رو از هیچ کانالی نمیتونستن به حاکمیت برسونن و اومده بودن به خیابون تا یک اعتراض خیابونی بکنن که خیلی هم عادی است، خیلی در تمام دنیا در واقع این اتفاق میفته، اینها در واقع شهروندان غیر خودی هستن که هیچ کسی رو در ساختار حاکمیت ندارن که پیگیر حقوق اونها باشه. و فکر میکنم این نوع صحبت کردن آقای روحانی در هر کشوری اگر بود که رئیس جمهور به این راحتی قربانیان یک حادثه رو، جان باختگان یک حادثه رو به دو دسته خودی و غیر خودی تقسیم بکنه، خودش میتونه تبدیل به یه رسوایی بشه. و حالا که آقای عربشایی شتابان داریم به انتخابات مجلس شورای اسلامی نزدیک میشیم، 4 روز باش فاصله داریم، شنفتیم که آقای روحانی در آرزوی یک انتخابات پرشور هست، هرچند تا همین چند روز پیش از شورای نگهبان بابت رد صلاحیت‌های انبوهی که صورت گرفت انتقاد میکرد. آیا این معضل برای او حل شده و به این فکر هست که تا 4 روز دیگه واقعا شاید انتخابات پرشوری در ایران خواهیم بود؟ به هر حال میدونیم که ما برای یک انتخابات همیشه 4 تا شرط اساسی رو میشمرن، انتخابات باید آزاد باشه، عادلانه باشه، سالم باشه و رقابتی باشه. هیچ وقت در انتخابات‌های جمهوری اسلامی اون 2 شرط آزاد و عادلانه برقرار نبوده، شرط سلامت در خیلی از انتخابات‌ها به طور جدی زیر سوال بوده. اما اتفاقی که افتاده، این انتخابات یکی از انتخابات‌هایی است که کمترین میزان رقابت رو حتی بین نیروهای خودی داره، نیروهای غیر خودی که به نوعی سال‌هاست که محذوف شدن، اما حتی در بین همون اصولگرایان و اصلاح طلبان هم کمترین میزان رقابت رو میبینیم و به نظر نمیرسه که مردم از این انتخابات استقبال پرشوری داشته باشه. من فکر میکنم که خط تحریم در واقع در جامعه و در بین مردم به صورت جدی مطرح هستش، عده زیادی از مردم آگاهانه قصد دارن که شرکت نکنن در انتخابات و شرکت در این انتخابات رو به یه نوعی شاید پشت پا زدن به جانباختگان آبان، جانباختگان هواپیما و افرادی از این دست میدونن و به هر حال تجربه آقای روحانی و تجربه مجلس قبل، مجلسی که با لیست امید خیلی هاشون انتخاب شدن، هم پیش روی مردم هست و میدونن که با رأی مردم در داخل ساختار تغییری نمیشه. من فکر میکنم انتخابات سوای عددی که به عنوان میزان مشارکت اعلام خواهد شد، چون برای اون عدد رو ما نمیتونیم بهش اعتماد بکنیم و من فکر میکنم عدد رو یک عدد بالایی اعلام خواهند کرد به نسبت، اما در کل فکر میکنم این انتخابات یکی از کم مشارکت ترین انتخابات های تاریخ جمهوری اسلامی و شاید کمترینش خواهد بود. مثلا درباره انتخابات و میزان مشارکت احتمالی در ادامه برنامه صحبت های خواهیم داشت. سپاسگزارم از حضور شما در برنامه چشم‌انداز بامدادی بی بی سی آقای مهدی عربشاهی، تحلیلگر مسائل سیاسی ایران که از واشنگتن آمریکا با ما صحبت میکردید. حالا طبق وعده به نگاه روزنامه های صبح امروز چاپ تهران به صحبت های دیروز حسن روحانی بپردازیم با فرشته غازی، روزنامه‌نگار آزاد در آتلانتای آمریکا. بررسی روزنامه‌های تهران رو شروع می‌کنیم در بخش نخست با چرا افکار عمومی برای روحانی مهم نیست، از جهان صنعت، چرا روتوش روحانی جواب نداد، از فرهیختگان و درباره پاسخ‌های سیاستمداران از همدلی. خب خانم غازی، این 3 مطلبی که انتخاب کردین درباره نشست خبری دیروز حسن روحانی رئیس جمهور ایران هست که به طور زنده از تلویزیون جمهوری اسلامی پخش می‌شد. صادق زیبا کلام مطلب جهان صنعت رو نوشته و اشاره کرده به نیشخندهای حسن روحانی. منظورش چی؟ صادق زیبا کلام در سرمقاله این روزنامه نوشته که نشست خبری روحانی نخستین مواجهه او با افکار عمومی بعد از وقایع تلخ 2 ماه اخیر بود، برای همین هم انتظار می‌رفت حداقل در حوزه‌هایی مثل اعتراضات آبان و ابهامات اون از جمله تعداد کشته شدگان یا
یا ماجرای سقوط هواپیمای اوکراینی حرف تازه‌ای داشته باشه. روحانی اما نه تنها حرف تازه‌ای نداشت، بلکه هیچ تلاشی هم برای بروز رفتار متناسب با احساسات مردم نکرد. لبخندهای مکرر او به نوشته آقای زیبا کلام حین بیان همان حرف‌های تکراری، دلایل تأخیر در اطلاع رسانی درباره خطای انسانی یا دلایل مسکوت موندن تعداد کشته شدگان حوادث آبان ماه به خوبی این مطلب رو نشون داد. چرا راتوش روحانی جواب نداد؟ عنوان مطلبی از فرهیختگان که باز هم از صحبت‌های حسن روحانی میگه که به اعتقاد این روزنامه از انتخابات تشریفاتی رسیده به روایت شور انتخاباتی. جزئیاتش چیه خانم قاضی؟ همینطور روزنامه فرهیختگان از اصلاح همه اظهارات روحانی درباره انتخابات، شورای نگهبان، هواپیمای اوکراینی توسط خود روحانی نوشته و محمد زعیم‌زاده در این روزنامه معتقده که اوضاع دولت روحانی و شرایط اجتماعی حاصل از سیاست‌هاش به گونه‌ای نیست که حتی منتقدان رو ترغیب بکنه که بخوان عقب نشینی سنگین رئیس جمهور رو به رخش بکشن یا یادآور بشن که چه شد رئیس جمهور که باید مبدا و منشأ عقلانیت و تدبیر باشه، در عرض چند روز از هشتگ انتخابات تشریفاتی به چنین کنفرانس خبری میرسه، از افراد تا تفرید. آقای زعیم‌زاده ادامه داده رفتاری که روحانی در این چند روز نشون داده شبیه کنش سیاسی هست که در اردیبهشت و خرداد 96 هم به شکل شدیدتری از خود بروز داده بود، در نوردیدن خطوط قرمز کشور و بعد دنده عقب گرفتن با تمام وجود و تا ته خط رفتن بدون توجه به پیامدهای هیچ کدوم. و اما مطلب روزنامه همدلی که انتخاب کردین درباره پاسخهای سیاستمداران هست. تیترش درباره اون بخش از صحبت‌های آقای روحانی هست که به استعفای او اختصاص داره. ظاهرا اونطور که او میگه دو مورد بوده تا کنون که بر سر استعفا صحبت شده. برداشت همدلی از این موضوع چیه؟ روزنامه همدلی همطور که اشاره کردید نوشته که نشست خبری رئیس جمهور نشون داده سیاست ورزی در ایران نه تنها در سطوح پایینی و میانی که در سطح سران هم موانع بسیاری داره و شفافیت ارزشی در این جایگاه پیدا نمی کنه. رئیس جمهور به نوشته همدلی در یک نشست خبری ابتدا در پاسخ به سوالی میگه هیچگاه به استعفا فکر نکرده، اما در ادامه دو موقعیت رو برمی شماره که این موضوع رو با رهبری مطرح کرده. همدلی نوشته بدون تردید ابراز این دو موضع متناقض رئیس جمهور تنها در چند دقیقه نشان از هرچه نداشته باشه بیانگر اینه که گویی مسئولین یا خود رو در خلا میبینن که کسی حرفاشون رو نمیشنوه یا روی نداشتن حافظه جمعی مردم زیادی حساب کردن. این در حالیه که فضای رسانه به جای تاریخ به عنوان حافظه جانبی مردم داره مدت هاست عمل میکنه. نگاه روزنامه صبح امروز چاپ تهران بود به صحبت‌های دیروز حسن روحانی رئیس جمهور ایران. از فرشتی قاضی شنیدیم که بعداً بهش بازخواهیم گشت. و اما همزمان با انتخابات مجلس شورای اسلامی ایران، انتخابات میان دوره مجلس خبرگان رهبری هم برگزار می‌شود. پس از درگذشت چند چهره پرنفوذ این مجلس همچون اکبر هاشمی رفسنجانی و محمود هاشمی شاهرودی به نظر می‌رسد که شرایط برای بازگشت محمد تقی مصباح یزدی و محمد یزدی فراهم شده. دور روحانی مورد اعتماد آیت الله خامنه ای که در انتخابات 4 سال پیش رأی نیاورده بودند. در صورت راه یافتن این دو تن به جمع خبرگان، آیا ساختار این مجلس با رهبر جمهوری اسلامی همراه تر خواهد شد؟ در سومین گزارش از رشته گزارش‌های انتخابات در ایران، فرنوش امیرشاهی نگاهی کرده به اهمیت این انتخابات میان دوره مجلس خبرگان در ایران. خیز دو روحانی بلندپایه برای جایگاهی که 4 سال قبل از دست دادند. دیکتاتوری سیاسی شدید بعد از آنکه جریان نزدیک به اکبر هاشمی رفسنجانی توانست تا حدود موازنه سیاسی را در مجلس خبرگان تغییر دهد. البته بعضی از سال 94 گرفتار شدن آنها پشت دیوار انتخابات چنان برای جریان نزدیک به هسته مرکزی قدرت بهداور بود که حتی آیت الله خامنه ای را هم به واکنش واداشت. امثال جناب آقای یزدی یا جناب آقای مصباح اینها کسانی هستند که وقتی در مجلس خبرگان حضور داشته باشند مجلس وزانت بیشتری پیدا میکند. رئیس مجلس خبرگان رهبری حالا ظاهرا ورق برگشته. با مرگ هاشمی رفسنجانی چهره مؤثر مجلس خبرگان، جریان منصوب به او منزوی شده و به نظر شرایط برای بازگشت آنها که دور قبل بازماندند فراهم است.
در انتخابات میان دوره‌ای پنجمین مجلس خبرگان رهبری که قرار است همزمان با انتخابات مجلس 11 برگزار شود، 303 نفر برای 7 کرسی ثبت نام کردند. 124 نفر رد صلاحیت شدند. 150 نفر هم در میانه راه انصراف دادند. در نتیجه تنها 29 نفر باقی ماندند. محمد جواد اکبرین، تحلیلگر سیاسی، میگوید رد صلاحیت همیشه بوده، اما هرگز به اندازه این دوره برای نظام حیاتی نبوده یک دست شدن جایی مثل مجلس خبرگان، چون گمان میره که در میان دوره دوم خبرگان زمان جانشینی رهبری فرا برسه و در اون زمانه که حتی یک اما و اگر و یک صدای متفاوت و مخالف میتونه نقشه شکننده اونها رو برای جانشینی رهبری به هم بریزه. محمد یزدی، روحانی جنجالی نزدیک به آیت الله خامنه ای، یکی از کاندیداهاست که از قم ثبت نام کرده. رقیب او، روحانی جوانی به نام رضا پور صدقی آلانق، طلبه جوانی است که سوابقش به اندازه همین عکس نامشخص است. نیروهای جوانی بیام که هنوز این دلبستگی ها به دنیا درشون کم پیدا شده. محمد تقی مصباح یزدی، رئیس مؤسسه آموزشی و پژوهشی امام خمینی و معروف به پدر معنوی اصولگرایان تندرو، هم این بار از مشهد آمده. او 4 رقیب مقابلش دارد. اما اینکه مشهد خاستگاه گروه‌های سیاسی همفکر و شاگردان اوست، شاید دلش را قرص کرده. با این حال در استان فارس شرایط برای علی دشکام متفاوت است. امام جمعه و نماینده ولی فقیه در این استان هیچ رقیبی پیش رویش ندارد. آقا ما باورمون هست که سربازی شما سربازی امام زمان، سربازی پیامبر و سربازی خدای متعال است. در تهران 3 صندلی برای نمایندگی مجلس خبرگان خالی است و 16 نفر هم برای رقابت بر سر آنها تایید صلاحیت شدند. در انتخاب رهبر در همه حوزه ها کما بیش چهره های باقی ماندند که همگی یا نزدیک به جامعه مدرسین حوزه علمی قم، تشکل پرنفوذ روحانیون نزدیک به حکومتند، یا از روحانیون معتمد و نزدیک به قدرت. با این شرایط به نظر می رسد که اگر رقابتی باشد میان معتمدان و نزدیکان نظام است، آن هم برای مجلسی که 4 سال از زمان فعالیتش مانده و نوع ترکیبش برای آیت الله خامنه ای اهمیت زیادی دارد. اون وقتی که بناست انتخاب بشود رهبر، ملاحظات و رودروازی ها رو بذارن کنار. مجلس خبرگان رهبری طبق قانون 2 وظیفه نظارت بر عملکرد رهبر جمهوری اسلامی و تعیین رهبر آینده را به عهده دارد. اما در عمل هیچگاه سندی از این نظارت منتشر نشده. بیشتر اعضای خبرگان رهبری بازوی اعتمادی رهبر جمهوری اسلامی هستند و تایید کننده عمل کرده او. به علاوه بسیاری از اعضای این مجلس هم منصوبان آیت الله خامنه ای‌اند، امامان جمعه و نمایندگانش در نهادها و سازمانهای مختلف. آنها برای عضویت در مجلس خبرگان باید توسط شورای نگهبان تایید صلاحیت شوند، تشکلی که اعضایش مستقیم و غیر مستقیم توسط رهبر انتخاب می شوند. همه هم باید بدانند که اما شاید در روز برگزیدن سومین رهبر جمهوری اسلامی، عواملی خارج از اختیار مجلس خبرگان نتیجه را تغییر دهد. محمد جواد اکبرین، تحلیلگر سیاسی، می گوید 2 چیز میتونه معادله عبور بی درد سر و غیر دموکراتیک به رهبری آینده رو به هم بریزه. یک، این که در همین حلقه بسته قدرت هم نزاع و دعوایی وجود داشته باشه که اونا متوجهش نباشن یا جدیش نگرفته باشن، و دوم هر جرقه ای که منجر به اعتراضات خیابانی بشه. با این حال تا اینجای کار صحنه انتخابات مجلس خبرگان برای بازگشت نیروهای معتمد و خودی نظام مهیا به نظر می رسد.
آیا واقعا مهیاست این صحنه‌ای که همکارم فرنوش امیرشاهی میگوید برای بازگشت نیروهای معتمد و خودی نظام مهیا به نظر میسه؟ نظر بدین لطفاً. کلا بفرمایید که از انتخابات دوم اسفند چه انتظاری دارین؟ ضمناً درباره احتمال میزان مشارکت مردم در انتخابات پیش رو نظرسنجی هم صورت گرفته. در نیمه اول بهمن ماهی که درش هستیم، مؤسسه مطالعات اجتماعی دانشگاه تهران این نظرسنجی را انجام داده و دیروز احمد نادری رئیس این مؤسسه گفت که بر پایه نظرسنجی فقط 24% از مردم تهران در انتخابات دوم اسفند شرکت خواهند کرد. آیا واقعا میزان مشارکت بدین اندازه پایین خواهد بود به نظر شما؟ خود شما در اون شرکت خواهید کرد یا نه؟ و چرا همینجا درود میگم به سیف الله مارلوک نارمیلا افشین و رمضان و مهدی و زرفشان و نیک و کربلای و هرمز و دوستان دیگر که در فیسبوک بی‌بی‌سی فارسی ما را همراهی میکنن، همونجا هم پای پخش زنده چشم‌انداز بامدادی میتونن نظر بدن. دیدگاه های شما در این برنامه در تلگرام به بی‌بی‌سی شما بامدادی @bbc.co.uk 2044 370 412 22 22. و فعلا که چشم به راه دیدگاه های شما هستم، چند خبر دیگر هم بشنویم از ایران در یک نگاه با شایا سلجو. جمعی از دانشجویان دانشگاه امیرکبیر روز یکشنبه در اعتراض به وقایع اخیر در ایران و همچنین بازداشت بهاره هدایت، سخنگوی شورای مرکزی دفتر تحکیم وحدت و فعال حقوق زنان تجمعی اعتراضی برپا کردند. دانشجویان در این تجمع علاوه بر سر دادن شعار بهاره هدایت آزاد باید گردد، پلاکاردهایی برای درخواست آزادی نرگس محمدی، نسرین ستوده و ندا ناجی دیگر زندانیان سیاسی هم در دست داشتند. اعتراض به سرنوشت پرونده لیک پدافند سپاه پاسداران به هواپیمای مسافربری اوکراین در حومه تهران و برجاماندن شمار قابل توجهی قربانی در پی اعتراض‌های آبان ماه هم از دلایل برپایی این تجمع بوده است. گروهی از این دانشجویان زیر عنوان دانشجویان متحد تصاویر و ویدیوهای این تجمع اعتراضی را در شبکه‌های اجتماعی منتشر کردند. همچنین برخی از گزارش‌ها حاکی از برخورد با دانشجویان در هنگام خواندن بیانیه پایانی این تجمع است. وزارت بهداشت ایران با تاکید بر اینکه هیچ مورد ابتلا به ویروس کرونا در ایران مشاهده نشده، نامه منتشر شده در شبکه‌های اجتماعی از طرف معاونت درمان این وزارتخانه درباره ورود کرونا به ایران را جعلی خواند. قاسم جانبابایی معاون درمان وزیر بهداشت روز یکشنبه 27 بهمن به خبرگزاری ایرنا گفت نامه‌ای که به تازگی با امضای او درباره ورود ویروس کرونا به این کشور منتشر شده جعلی است و ناشران این نامه تحت پیگرد قرار می‌گیرند. و عباس عراقچی معاون سیاسی وزیر امور خارجه ایران در واکنش به خروج شرکت‌های سامسونگ و ال‌جی از بازار این کشور گفته شرکت‌هایی که ایران را ترک کرده‌اند بازاری را از دست دادند که به راحتی نخواهند توانست دوباره آن را به دست آورند. آقای عراقچی تأکید کرد که اگر قرار باشد با شرکت‌های خارجی نیز مراوداتی صورت گیرد، شرکت‌هایی که در این شرایط در ایران مانده‌اند در اولویت خواهند بود. در دو دهه گذشته سامسونگ و ال‌جی در بازارهای تلفن همراه و لوازم خانگی ایران حضور فعالی داشتند. اینجا لندن است، رادیو بی بی سی چشم انداز بامدادی در بامداد دوشنبه هستیم 28 بهمن 17 فوریه با این سرخط مهمترین خبرهای جهان تا این لحظه. حسن روحانی رئیس جمهور ایران در نشستی خبری با خبرنگاران داخلی و خارجی در تهران درباره شلیک پدافند سپاه پاسداران به هواپیمای مسافربری اوکراین گفته است که از سپاه پاسداران ستایش می‌کند که در نخستین فرصت از مردم عذرخواهی کرده و خواهان آن شد که این حوادث به انسجام مردم ایران آسیب نرساند. رئیس جمهور ایران در این نشست خبری در پاسخ به پرسشی درباره شمار کشته شدگان اعتراض‌های آبان ماه ایران پاسخ دقیقی نداد، اما گفت که ارقام گزارش شده در رسانه‌های خارجی نادرست است. در روز پایانی همایش بین المللی امنیتی در مونیخ آلمان که زیر سایه موضوعات مربوط به آمریکا و چین بود، موضوع توافق آمریکا و طالبان افغانستان برای کاهش خشونت‌ها هم بررسی شده و حکومت سوریه از پیشروی قابل توجه ارتش این کشور در مناطق تحت کنترل شبه نظامیان مخالف در اطراف شهر حلب در شمال غربی این کشور خبر داده است.
برای بررسی واپسین روز همایش بین المللی امنیتی مونیخ که بهش اشاره کردم، اشاره کوتاه تا لحظه دیگر به مونیخ آلمان سری خواهیم زد. از ادامه ماجرای انتخابات در افغانستان هم خواهیم گفت و رو به پایان برنامه دل به آمودریا میزنیم. زلیخا و سایر ستاره های دو سوی آمو تا حدود 16 دقیقه دیگه در برنامه از دو سوی آمو، امیدوارم که ما را همراهی کنید. هر جا که هستید، سر میز صبحانه یا در حال رانندگی، می توانید چشم‌انداز بامدادی بی‌بی‌سی هم بشنوید. صدای ما را می توانید از ساعت 7 تا 8:30 صبح به وقت تهران از موج متوسط 1413 کیلوهرتز دریافت کنید. از ساعت 7 تا 8 صبح تهران این برنامه بر روی امواج کوتاه 41 و 49 متر برابر با 7485، 6095 و 6010 کیلوهرتز نیز پخش می شود. از ساعت 8 تا 9 صبح تهران صدای ما را می توانید بر روی امواج کوتاه 22، 25 و 31 متر برابر با 13750، 11905 و 9440 کیلوهرتز بشنوید. روزتان را با چشم‌انداز بامدادی بی بی سی آغاز کنید. چقدر خوشحال سپاسگزارم که روزتان رو با چشم‌انداز بامدادی بی بی سی آغاز کردید. اونطور که پیشتر گفتم، همایش بین المللی امنیتی در مونیخ آلمان پایان یافت، همایشی که زیر سایه موضوعات مربوط به آمریکا و چین بود و افغانستان، یا در واقع توافق آمریکا و طالبان افغانستان برای کاهش خشونت‌ها هم در واپسین روز این همایش مطرح بوده. اخیراً وزیر دفاع آمریکا گفته که توافق صلح میان آمریکا و طالبان که به خروج نیروهای آمریکایی در افغانستان می‌انجامد بی خطر نیست اما امیدوارکننده است. همکارم کسرا ناجی که این سه روز را در مونیخ آلمان بود و همایش بین المللی امنیتی را دنبال می‌کرد، در پایان این همایش سه روزه چنین گفت. صحبت از اینه که این طرح قراره که به زودی این توافق صلح در روزهای آینده، همین یکی دو روز آینده، جزئیاتش اعلام بشه. آن چیزی که ما میدانیم اینه که قراره که طالبان برای یک مدت 7 روزه خشونت رو، سطح خشونت رو پایین بیارن، بعد در یک بعد از یک دوره 10 روزه مذاکرات بین افغان‌ها شروع بشه که به جنگ 20 ساله طالبان و نیروهای دولتی خاتمه بده و اجازه بده که به نیروهای آمریکا که بخش مهمیشون از افغانستان خارج بشن. فرصتی داشتم صحبتی کردم با سخنگوی محمد اشرف غنی، رئیس جمهور افغانستان آقای صدیق صدیقی، از او درباره همین طرح پرسیدم و پرسیدم که تا چه حد خوشبین هست. این جواب او: خب ما این فرصت هنوز هم بس یک فرصت تلقی میکنیم، استقبال میکنیم، اما از خطرات آگاهی داریم، خطرات ما تحلیل میکنیم و ما ظرفیت های اجتماعی سیاسی و نظامی قوی داریم در حال حاضر که بتانیم با خطرات دست و پنجه نرم بکنیم. فرصتی هم بود با این برمر صحبت کنم، مسئول سازمان یورو ایژا در نیویورک، که سازمانی است که تخصصش تحلیل سیاسی و تحلیل ریسک سیاسی است. از او هم خواستم که نظرش رو راجع به این توافق بین طالبان و آمریکا بگه. این صحبت های او: The people that aren't involved in this negotiation are the Afghan government and they're here. کسی که در این مذاکرات شرکت داده نشده دولت افغانستانه که الان اینجاست، یعنی اشرف غنی اینجاست، هیئت افغانستان اینجاست و اینها شرکت داده نشدند. اینها خواستار آتش بستند قبل از اینکه هر نوع مذاکره‌ای صورت بگیره، که این اتفاق نمی‌افته. ترامپ می‌خواد قبل از انتخابات بگه که من به جنگ افغانستان پایان دادم، ولی اصلاً براش مهم نیست که بعد از آن در افغانستان چه اتفاقی می‌افته. همونطور که در مورد سوریه و لیبی هم براش اهمیتی نداشت. منافع آمریکا در این بخش از دنیا رو به کاهشه. این امر در دولت اوباما هم صدق داشت چون یه تغییر ساختاریه، اما ترامپ شدیداً میل داره که بذاره صلح به هر شکلی پیش بره. جالب اینجا بود که بعد از اینکه در آخرین جلسه این کنفرانس
جوزف بورل مسئول سیاست خارجی اروپا صحبت کرد. از او درباره برجام توافق هسته‌ای با ایران پرسیده شد و پرسیده شد که آیا میشه تصور کرد که راهی وجود داشته باشه برای زنده نگه داشتن این توافق قبل از انتخابات آمریکا. جواب مشخصی نداد، اما چیز جالبی که گفت این بود که اروپا از آن داره، او و اروپا از آن دارن که به تعهداتشون در چارچوب برجام در مورد ایران عمل نکردن. او برای اولین باره که داره از آن میکنه، همانطور که ایران بعضی از تعهداتش رو در ماهای اخیر انجام نداده، اروپا هم مسئوله، به خاطر اینکه اروپا هم تعهداتش رو انجام نداده، نتونسته روابط اقتصادیش رو با ایران بر اساس توافق هسته‌ای حفظ کنه. کسرا ناجی بود در مونیخ آلمان، محل برگزاری همایش بین‌المللی امنیتی که پایان یافت و یکی از موضوعهای آن اونطور که شنیدیم افغانستان بود. افغانستانی که 5 ماه پیش اگه اشتباه نکنم 6 میزان یا مهر ماه بود که انتخابات رئیس جمهوری داشت و تا کنون نتایج نهایی آن اعلام نشده. کمیسیون مستقل انتخابات افغانستان بازشماری آرای جنجالی برخی از محلات و بررسی ویژه را از دیروز آغاز کرده. این کمیسیون میگوید که این کار را بر اساس تصمیم کمیسیون رسیدگی به شکایات انتخاباتی انجام میداد. اما تیم انتخاباتی عبدالله آغاز بازشماری و تفتیش ویژه کمیسیون انتخابات را غیر قانونی خوانده و هشدار داده که اگر فرایند به همین شکل پیش برود از دور خارج می شود. برخی نهادهای ناظر انتخابات هم گفتند که فرایند انتخابات به گروگان گرفته نشود. در این باره گزارشی داریم از نصیر بهزاد از کابل. کمیسیون مستقل انتخابات با تطبیق آخرین فیصله کمیسیون شکایت انتخاباتی بازشماری 298 محل و تفتیش ویژه را آغاز کرده. تفتیش ویژه در مورد سرنوشت 137,000 رای و 102,000 رای جنجالی صورت می گیرد. کمیسیون انتخابات گفته از مجموع 9 ولایت بازشماری در 4 ولایت تکمیل شده و 5 ولایت دیگر به زودی بازشماری می شود. مرزا محمد حق پرست از سخنگویان این کمیسیون گفت تفتیش ویژه آرای جنجالی ناوقت امروز آغاز شد. کمیسیون مستقل انتخابات چند دقیقه پیش تفتیش ویژه را در دفتر مرکزی کمیسیون مستقل انتخابات با حضور داشتی نماینده‌های کمیسیون شکایات، ناظرین آغاز کرد. کمیسیون انتخابات میگوید در حال تطبیق فیصله های کمیسیون شکایات انتخاباتی است، اما یک منبع در کمیسیون شکایات انتخاباتی به بی بی سی گفت هنوز هم در مورد تفتیش ویژه ملاحظه دارند. در همین حال بنیاد انتخابات آزاد و عادلانه یا فیفا دلیل اختلافات میان کمیسیون های انتخاباتی را شخصی سازی پروسه انتخابات میداند. یوسف رشید رئیس این نهاد از تکرار تأخیر در این پروسه ابراز نگرانی کرد. اگر واضح‌تر صحبت بکنه متاسفانه که پروسه انتخابات شخصی شده. در چند ولایت کمیشنرها یا مسئولین ولایتی کمیسیون شکایت انتخاباتی صبح آمدن ولی بعد از یک مدت ترک کردن. در قندار حضور دارن، مثلا در هلمند ترک کردن، در بدخشان پس ترک کردن، در سرپل حضور داشتن، در کابل تا چاشت بودن بعد از رفتن. یعنی به قسم یک وضعیت داره متاسفانه. کمیشنرهای ولایتی چون به اساس سهمیه‌ای که بین کمیشنرهای مرکزی بوده اینها عزل و نصبشون به مو شکل بوده، حال بحث علیقوی شده در جایی که هر کمیشنر بخواه فقط کمیشنر ولایتی میگه شما باید پروسه تر کنه. دیگه متاسفانه این وضعیت از وی واقع نگران کننده است. انتخابات ریاست جمهوری افغانستان با آن که از ابتدا جنجالی و پیچیده بود، اما به دنبال آغاز بازشماری و تفتیش ویژه تکید انتخاباتی عبدالله با آن مخالفت کرده و به نظر میرسد جنجال های انتخاباتی جدی تر میشود. فضل احمد معنوی عضو ستاد انتخاباتی آقای عبدالله در یک نشست اعتراضی آغاز بازشماری و تفتیش ویژه از سوی کمیسیون انتخابات را غیرقانونی اعلام کرده و هشدار داد که اگر این پروسه ادامه یابد دسته انتخاباتی آنها این روند را تحریم میکند. ممکن نیست، تاکید میکنم، آنچه را که ما به نمایندگی از تیم ثبات و همگرایی با حضور شما حرف میزنم، ممکن نیست کسی نتیجه تقلبی خودساخته را بالای مردم تحمیل بکنه. مردم افغانستان تصمیم خود گرفته، ما پروسه را ادامه دادیم تا به اینجا آمدیم. اگر قانون رعایت شود، حرف حق شنیده شود، دنبال میکنیم. در غیر از او ما از پروسه بیرون میشیم. بازی نتیجه را بگیره، مردم افغانستان رو معلوم است بازی را سر کی میقبولانه، بازو کاری از او است. کمیسیون شکایات انتخاباتی نتایج رسیدگی به شکایات را در 7 فیصله به کمیسیون انتخابات فرستاد که تا حالا 3 فیصله آن از سوی کمیسیون انتخابات تطبیق شده است. اما تفتیش ویژه و بازشماری برخی محلات را امروز آغاز کرد. تا حالا 2 بار تقویم انتخابات ریاست جمهوری 6 میزان پایان یافته
ولی هنوز معلوم نیست نتیجه نهایی انتخابات ریاست جمهوری چه زمان مشخص خواهد شد. نصیر بهزاد از کابل درباره انتخابات افغانستان و ادامه این ماجرا گزارش میداد. و اما انتخابات ایران، طبعا در این روزها که تا برگزاری انتخابات مجلس در ایران 4 روز بیشتر باقی نمونده، بیش از پیش به این موضوع خواهیم پرداخت، درست به مانند روزنامه‌های صبح تهران که امروز هم به طور گسترده به این موضوع پرداختند. از فرشته غازی بشنیم. بررسی روزنامه‌های تهران رو در بخش دوم ادامه میدیم با چند نکته درباره تبلیغات عجیب انتخاباتی از آرمان ملی ما و انتخابات محدود از اعتماد و در نهایت هم چه تصمیمی برای ایران اتخاذ می‌شود از دنیای اقتصاد. خب دو مطلب اول درباره انتخابات هست. انتخابات دوم اسفند خانم قاضی، تبلیغات انتخاباتی موضوع آرمان ملی است که میگه تبلیغات عجیب انتخاباتی در جریان و میپرسه که چه جور نظارتی بوده که مثلا علی مطهری رو حذف کردند و افرادی رو تایید کردند که شگفت انگیزند. دقیقاً همینطوره. نعمت احمدی در این روزنامه به کلیپ‌های اشاره کرده که توسط برخی از نامزدهای نمایندگی مجلس در شبکه‌های اجتماعی و فضای مجازی منتشر شده، از پوشیدن شلوار پلنگی تا به نوعی کباب سلواتی در حوزه‌های انتخابیه، شاخ و شونه کشیدن‌ها برای وزرا و مثال‌های متعددی زده و پرسیده که در بررسی‌های نظارتی چطور صلاحیت این افراد تایید شده، حساسیت‌های نظارتی هستن بر چه چیزی متمرکز بوده. آقای احمدی ادامه داده که در نبود احزاب قوی هم باید حسابی باشه که هزینه‌های تبلیغاتی نمایندگان در اون جمع بشه و بر این حساب‌ها نظارت وجود داشته باشه تا افراد نتونن بیش از میزان مشخص به کاندیداها کمک مالی کنن. و جا داره پرسیده بشه در این حوزه‌های انتخابی چه منافعی نهفته است که به این روش‌های نامتعارف در ستادهای تبلیغاتی با هزینه‌های هنگفت مواجه میشیم. ضمن این که در بررسی صلاحیت ها نماینده‌هایی که سلامت خود رو نشون دادن مثل محمود صادقی یا علی مطهری از این عرصه باز میمونن و ما شاهد تایید صلاحیت چنین نامزدهایی هستیم. و انتخابات و اصلاح طلبان موضوع مطلب اعتماد هست. ما و انتخابات محدود که میگه اونایی که عدم شرکت اصلاح طلبان در انتخابات رو مطرح میکنند، حرفشون از دید این روزنامه از اساس باطله و اصلاح طلبان باید شرکت کنند، درسته؟ محمد عطریانفر سرمقاله این روزنامه رو نوشته و اصلا گزینه عدم شرکت در انتخابات رو به شدت رد کرده و در واقع نوشته که ما نمیتونیم و این حق رو نداریم که با کناره‌گیری از انتخاب فرصت حضور اقلیت ضعیف و کارآمد اصلاح طلب در پارلمان رو از دست بدیم. در این مسیر دو احتمال وجود داره: یا به طور کامل شکست میخوریم که نتیجه همونه که خواستاران عدم شرکت در انتخابات میگن، یا یعنی اینکه میتونیم با اقلیتی اصلاح طلب به سمت تحقق مطالبات عموم جامعه گام برداریم. سرمقال نویس اعتماد ادامه دادی که فردی و افرادی که از عدم شرکت در انتخابات سخن میگن دو راه بیشتر ندارن، یا باید انتعار رو انتخاب بکنن یا براندازی رو، که باید گفت براندازی از دید جریان اصلاح طلب سم مهلکه، چون اصلاح طلبان نظام رو قبول دارن. و مطلب آخر هم از روزنامه دنیای اقتصاد هست، درباره نشست FATF یا گروه ویژه اقدام مالی و موضوع ایران در اون چه میگه؟ دنیای اقتصاد از آغاز به کار نشست گروه ویژه اقدام مالی از روز گذشته در پاریس خبر داده و اینکه قرار هست در این نشست مسئله ایران مورد بررسی قرار بگیره و با توجه به اینکه این بار دو درخواستی که گروه اقدام مالی از ایران کرده بود به واقعیت نپیوسته، بازگشت اقدام تقابلی علیه ایران کاملا قابل حدسه. روزنامه دنیای اقتصاد نوشته البته هنوز روزنه امید به صورت کامل مسدود نشده. امیدواری اینه که مذاکرات سیاسی و جلب حمایت برخی کشورها از سوی هیئت مذاکره کننده ایرانی بتونه گزینه تعلیق اقدامات متقابل رو برای ایران فعال نگه داره. اون هم با توجه به ریاست دوره‌ای چین بر گروه اقدام مالی و لابی‌های سیاسی که شاید ایران بتونه از بازگشت نام خود به فهرست سیاه این گروه جلوگیری بکنه. فرشته غازی بود که روزنامه صبح امروز چاپ تهران رو مرور می‌کرد و با هم صحبت می‌کردیم و من همزمان داشتم به پیام‌های شما نگاه می‌کردم. درباره نشست خبری دیروز حسن روحانی پیام‌های زیادی دریافت شده. محسن نوشته که زبان بدن صادقانه‌ترین زبان هاست و به همین دلیل هم پوزخند در خصوص تعداد کشته‌ها به خوبی نشون داد که ایشون، یعنی منظورش آقای روحانی هستن، چقدر در خصوص اشتباه بودن آمارهای کشته شدگان صداقت دارند.
اسکندری میگه دقیقاً چند روز قبل از انتخابات سخنرانی روحانی با هدف منحرف کردن اذهان عمومی شروع شده. یک هفته دیگر دوباره همون وجه اصلی خودشو نشون میده. به نظر اسکندری قاسم میگه که نمیشود سه سال و ده ماه به مردم ظلم کرد، آنها رو در خیابان کش، دستگیر کرد، شکنجه کرد، وعده لباس شخصی ها رو و عده لباس شخصی ها رو به جان مردم انداخت و زمان انتخابات که رسید از مخالفین هم تقاضا کنیم که برای حفظ نظام رای دهند. و ما در تلگرام هم پیام های زیادی داریم در باره انتخابات. به خصوص صبح نوشته که به کوری چشم دشمنان وطنمان داغ‌ترین هشتگ روز خواهد شد، ما رأی می‌دهیم به خاطر عزت و سربلندی ایران. سامان گفته که این که حسن روحانی میگوید آمریکا دنبال انتخابات پرشور در ایران نیست صحیح نمی باشد. آمریکا سرزمین و اقلیم تنوع‌ها و چندگونگی هاست و بی‌تردید آمریکا طرفدار انتخاباتی با حضور تمام سلایق مذهبی و ملی هست. علی رضا گفته که جناب روحانی اشتباه موردی را پس از 3 روز اعلام نمی کنند که منظورش همون شلیک به هواپیمای اوکراینی هست. میگه اشتباه بلافاصله و قبل از اینکه محل سقوط را با بولدوزر جارو بشود اعلام می کنند. اگه باز هم فرصت شد به پیام هاتون برمیگردیم. فعلا بریم سراغ خبرهای ورزشی. خبرهای ورزشی امروز رو از بحث انتخابات فدراسیون فوتبال ایران آغاز کنیم. همش صحبت از انتخابات شد در این برنامه، ولی انتخابات فدراسیون فوتبال ایران همچنان داغ موضوعش و داریم بهش نزدیکتر میشیم به تاریخ 25 اسفند ماه که قرار مجمع انتخاباتی این فدراسیون برگزار بشه. پوریا جافره با ماست. مثل این که بعد از اون صحبت‌های اولیه که قرار بود شاید انتخابات به تعویق بیفته، انتخابات سر موعد مقرر خودش برگزار خواهد شد. به نظر میرسه که 6 نفر باشن که در انتخابات شرکت میکنن از اون جمع 9 نفره. از اولش هم معلوم بود که بالای 7 نفر اصلا نمیتونن برن، به خاطر اینکه از 76 رأی ممکن، اگه که اشتباه نکنم، هر کسی برای حضور در انتخابات باید 10 امضا داشته باشه از کسانی که صاحب رأی هستن و به این ترتیب فقط حداکثر اصلا 7 نفر میشد که حضور داشته باشن، مثل این که الان 6 نفر شدن، یعنی آقایان کلایی و حراتیان که اصلا انصراف دادن و آقای جلالی هم نتونسته که اون 10 تای خودشو به دست بیاره. اون قدیمیای فوتبالی که به نظر میرسید بتونن آرای 10 تا امضا رو جمع بکنن، مثل این که حضور دارن. حیدر بهاروند با وجودی که زیاد صحبت نمیکنه، مصاحبه نمیکنه در این روزها سرپرست فدراسیون، و با وجودی که بحث بازنشسته ها داغ‌تر از هر موقع دیگری هست، مثل اینکه 10 فرم خودش رو امضا کرده فرستاده. مهدی محمد نبی همینطور که به نظر میاد او هم مثل محمد حسین غریبی یکی از نامزدهای وزارت ورزش ایران باشه. از طرف دیگه حبیب کاشانی هم این کار رو کرده. صوفی شهردار همدان هم مثل اینکه 10 فرم خودش رو انجام داده، یعنی تونسته این امضا رو جمع بکنه که یه مقدار بعید بود. و از همه جنجالی تر، عجیب تر، غیر عادی تر و مسئله که واقعا میتونه سلامت انتخابات رو به جاهای باریک بکشونه، یعنی که کاملا این انتخابات اصلا نتیجهش در نهایت توسط فیفا تایید نشه، حضور هدایت الله مومبینی هستش، رئیس سابق دپارتمان داوران که نفوذ زیادی هم روی مسئله داوران داشته. در هر صورت قبل از این که ایشون بخواد بیاد در این انتخابات شرکت بکنه استعفا نداده بود از سمت خودش، بنابراین شایبه های زیادی رو ایجاد میکنه. حالا خود این آقای صوفی شهردار همدان گفته بود که این بحث مهندسی انتخابات زشته و در واقع اعتبار رو از انتخابات میگیره، ولی خب باید ببینیم در روزهای آینده چه اتفاقی میفته. خلاصه این انتخابات اگر که از جنبه های کیفیتیش بگذریم یکی از جنجالی ترین انتخابات تاریخ فدراسیون فوتبال ایران خواهد بود و فعلا اصلا نمیشه پیش بینی کرد که در این روزهای آینده چه اتفاقی میفته. و بازم از فوتبال ایران بگیم پوریا، این بار درباره بازی های پیش رو در لیگ قهرمانان فوتبال آسیا. 2 نماینده ایران بازی خواهند کرد، امروز بازی های خودشون رو انجام میدن. یکی تیم استقلال تهرانه که الان اومده به کویت برای مسابقه لیگ قهرمانان آسیا جلوی حریف عربستانی خودش الاهلی. همونطور که میدونید تیم‌های ایران و عرب
عربستان در زمین همدیگه بازی نمی کنن فعلا. مسابقه دیگر رو در ازبکستان تیم شهرخودرو ایران انجام میده که میتونه تجربه خوبی باشه. بعد از اون شکست روز اولشون جلوی الهلال باید اینجا امتیاز جمع بکنن. دوتا نماینده دیگه ایران هم یعنی سپاهان و پرسپولیس هر دو فردا بازی دارن. سپاهان در قطر با اسد بازی میکنه. از سوی دیگه تیم پرسپولیس هم در امارات شارجه با تیم شارجه بازی خواهد کرد. بازم از انتخابات ایران بگیم. جواد نوشته انتخابات در ایران نتیجه نداره چون انتصابات کشور توسط یک نفر انجام می شود. سید آقا نوشته اشکالی نداره که مخالف شما هستیم، محض رضای خدا یک بار پیام مخالفان را هم بخوانید، حتما در انتخابات باید شرکت کرد. به نظر سید آقا میگه که زیرا دیکته کشورهای بیگانه عدم شرکت است و منافع و عزت ملی مقتضی شرکت کردن است، پس حتما شرکت میکنیم. به نظر سید آقا که این پیام رو فرستاده، خیلی خیلی ممنون از همین شما که برامون پیام فرستادید. ولی خوشبختانه به یک دوشنبه دیگه هم رسیدیم تا نواهای تازه‌ای رو از دوشنبه داشته باشیم. از دو سوی آمو تازه‌ترین ترانه‌های تاجیکستان افغانستان این بار عاشقونه‌تر. درود میگم به زیوشای محمد در دوشنبه. یک درود خوشگل و گرم و عاشقانه نثار شما دوستانی خوبم که یاد شما در تفکر و عشق و آرزوی دیدار شما همیشه در قلبم هست. خوش آمدید به برنامه خودتون به دو سوی آمو و عاشقانه ترین آهنگ های هفته از تاجیکستان و افغانستان. برنامه را با آهنگ زیبا و عاشقانه از غزل سادات آغاز میکنیم. آهنگ زیر عنوان عشق. غزل این آهنگ را در روز عشاق 14 فوریه تقدیم علاقمندان هنرش نموده. در این وری آموز زلیخا آوازخوان محبوب و شناخته تاجیک همچنان در روز عشاق نماهنگی را به بازار ارائه کرده زیر عنوان عاشقی دیگر تمام است. نگو نگو حوصله ندارم، برو برو منگله ندارم، عاشقی دیگر تمام، بعد هایت خواه میخوام، هر قسم که خورده بود دیگه باورش حرام است، باورش حرام. موسیقی این آهنگ را منیژه دولت از محبوب ترین آوازخوان‌های تاجیک ساخته که بیش از 10 سال شده منیژه آوازخوانی را کنار گذاشته و گاه گاه موسیقی برای آوازخوان‌های دیگر می‌نویسد. متن این آهنگ از نوشته‌های سلطان پیوند بوده. کار تکمیل و تدوین این آهنگ را شرف شکرین انجام داده است. همچو مرغ پر شکسته من به دام تو اسیرم، لحظه های انتظاری به خدا که کرده پیرم، نه به گریه نه به زاری نشوه دلم دلاسا، به بلا قسم که هرگز نامی عاشقی بگیرم، نامی عاشقی بگیرم.
شکل دیگر تمام است و دهایت خواب میخوام هر قسم که خورده بود دیگه باورش حرام است به زیر چتری اون دستو حراسم نیست از بارون و باز هم از عاشقانه ها این بار مهرنگار رستم آوازخوانی تاجیک اواخر هفته سپری شده آهنگ را به بازار ارائه کرده زیر عنوان خواهش که با لحن تهرانی اجرا شده این آهنگ تو اقیانوس احساسی بروی مخمل مصحف تو آیاتی از اخلاصی نباش خون دلگیره دلم آروم نمیگیره دل دیوانه تو سینه میمیره دل دیوانه میدونه که دور از تو نمیتونه جدا از تو توی شهر بیرونه موسیقی این آهنگ را مهرنگار خودش ساخته ترانه سرا آرزو ایسایف کار تکمیل و تدوین این آهنگ را جاوید روزیف انجام داده است نماهنگ این ترانه باشد از ساخته های مهراب میرزا در همکاری با شرکت سروش میدیا فیلم برداری شده است چی باشه آخرین را نمیدونی توی یه شهر نوستالژی سرود عشق میخونی ولی با اون چی شد سوگند که با تو عشق پیوندم به غیری تو در این دنیا به هیچ که دل نمیبندم نظر که من بمونم و حد کنجی خونه بگو برام مستده حرفای لبت گرچه حیات دو جهان است حسن تو سراپا به خدا آفت جان است قدر گل رخسار خودش شخ ندانی محبت چنین است اسم آهنگ جدید دلاغا سرود که همچنان در روز عشاق این آهنگ نیز به بازار آمده محبت ساغرش تو آشنای اگرچه هنوز در اوائل سالی سپری شده در ماه نوامبر علاقمندان دلاغا ورشین ناکامل این آهنگ را در شبکه های اجتماعی همرسانی می کردن متن این ترانه بر قلم صوفی اشقری و سلطان پیوند تعلق دارد کار تکمیل و تدوین این آهنگ را باشد مرتضی زهری انجام داده است مشوقم امروز در این خانه مهیاست لیکن چی توان کرد که ماه رمضان است جانا چی کنم پیش تو اظهار محبت چیزی که عیان است چی آجت به بیان است محبت ساغرش تو آشنای دمیربک اولیموف دو روز قبل آهنگ را زیر عنوان پری پری به بازار عرضه کرده گل پری پری گل پری دل پری پری دل پری گل پری
چندی از علاقمندان دمیربک در شبکه‌های اجتماعی از این آهنگ انتقاد کردند که آمیزش سبک‌های محلی و مدرن در این آهنگ چندان موافق نبوده است. موسیقی این آهنگ را دمیربک خودش نوشته است. شعر این ترانه از آذرخش. تا درود دیگر و دوستوی آموی دیگر از من زیورشاه مجری و تهیه کننده این برنامه بدرود و خدا نگهدار. مواظب خودتون باشید. یکی از دوستوی آموی زیبا دیگه بود از زیورشاه محمد در دوشنبه. سپاسگزارم از همراهی شما با چشمانداز بامدادی. ساعت اول این برنامه با فرج بالافکن از همه شما سپاسگزارم.